مخاطبین از رسانه پشت پرده ماجرای فیلم استاندار سابق یادتونه تیم زنه میگه که منم تویی آقای گلزار جابجا کرد. درود به مخاطبین عزیز، بنده امین فردین خوشحالم که به همراه تیمم بار دیگه با یک برنامه پشت پرده دیگه با شما هستم. امیدوارم که هر کجا این کره خاکی که هستید حال دلتون خوب باشه. امروز قصد داریم که در برنامه پشت پرده راجع به حواشی چهارمین کنسرت امیر تتلو پس از خروج جنجالیش از ایران با شما صحبت بکنیم، یه مقداری از پشت پرده‌اش بگیم. امیر تتلویی که دیگه نیاز به گفتن نداره، سالیان سال پس از تلاش‌های بی‌وقفه‌اش هر کاری رو کرد، هر آن چیزی رو که مسئولین ایران می‌خواستن که ایشون انجام بده که بتونه مجوز بگیره، که آرزوش هم برگزاری کنسرت بود، انجام داد. قبلا هم تو ویدیوهای قبلی گفتم، بارها و بارها تکرار کردم، اما اینقدر این قضیه تلخه، اینقدر این قضیه بزرگه و اینقدر تصمیم مسئولین پشمریزون و شل و شخمی بوده که هر چقدر هم راجع به این قضیه ما بگیم کم هستش. امیر تتلویی که چهارمین کنسرتش در استانبول ترکیه یک خبر عجیب و غریب رو در رسانه ها ایجاد کرد، اون هم خروج بیش از 37 میلیارد تومان ارز از کشور بود. امیر تتلویی که اولین کنسرتش در سال 1398 در تفلیس گرجستان بود، اینقدر این کنسرت جنجالی و پرهیجان و پرهیاهو بود که اون موقع جنجال‌های زیادی رو برای امیر تتلو ایجاد کردن و می‌خواستن امیر تتلو رو بین طرفداراش منفور بکنن، بین آدم‌های مختلف منفور بکنن، به خاطر اینکه بعضی از خواننده‌ها نمیتونستن برسن به قدرت اجرای امیر تتلو در اجرای کنسرت. اومدن گفتن نمیدونم تو کنسرتش فحش داده، نمیدونم گل کشیده، در صورتی که کنسرت امیر تتلو برای طرفدارانش بود و اون کسایی که پول داده بودن بیان کنسرت امیر تتلو میدونستن که قراره با یک همچین کاراکتر و قراره که با یک سورپرایز جدید از سوی امیر تتلو مواجه بشن. دومین کنسرتش فکر کنم 29 مرداد 98 بود توی سالن 6000 نفری در اور آرنا استانبول که باز همین کنسرت 6000 نفر جمعیت رو کشون به داخل سالن که اون موقع هم امیر تتلو تصمیم گرفت که کنسرتش رو به صورت لایو کنسرتش رو به صورت لایو نشون بده در یوتیوب که اون موقع رکورد لایو یوتیوب با بیش از 30000 بیننده شکوند. و سومین کنسرتش هم 29 مهر 1400 بود که بیش از 7000 نفر وارد سالن شدن که اون هم تونست یک رکورد عجیب و غریب باشه. حالا هم کنسرت بعدیش که ظرفیت سالن هولوش 3500 نفر بود، طبق آمار نزدیک 2300 400 نفر وارد سالن شده بودن، با توجه به اینکه حالا تعطیلات ما آنچنانی هم نداشتیم و خیلی براشون سخت بود که از ایران بیان ترکیه و کنسرت تتلو رو ببینن. و نکته مهمترش این بودش که امیر تتلو قیمت بلیط های کنسرتش رو بین 200 تا 500 دلار گذاشته بود و گفته بود که خب اون کسی که قرار بیاد کنسرت من باید خیلی خوبم خرج بکنه. معمولا میانگین فروش بلیط توی همه جای حالا دنیا که نمیشه گفت، حالا توی ترکیه و توی اروپا هم همین قدر هستش، یعنی بین از 30 دلار یا 30 یورو بخوایم شروع بکنیم دیگه ماکسیموم 150 دلار هستش که قیمت بلیط های 200 تا 500 دلاری باز هم یه رکورد قیمت بلیط بود برای امیر تتلو که یه عده میگفتن که خیلی گرونه، یه عده میگفتن که به حال هر کسی توان پرداختش نداره. اما خب دستمزد امیر تتلو هم برای برگزاری کنسرت هم بالاست. واقعا من در جریان هستم، یه رقم فکر میکنم تقریبا 2 برابر خواننده های دیگه میتونم حالا مثالم بزنم. 2 برابر دستمزد ابی، 2-3 برابر دستمزد داریوش، گوگوش دستمزد حال حاضر امیر تتلو برای برگزاری کنسرت. حالا خودش شاید بخواد قیمت‌های مختلف هر کسی بده، اما قیمتش رو من در آلمان که پرسیدم برای اینکه بخواد کنسرت بذاره تا به زودی این اتفاق بیفته و دوستان من دارن کارش رو انجام میدن، امیدواریم به توافق برسه امیر تتلو باهاشون. دستمزدش با دستمزدی که ابی گرفته تقریبا 2 برابر فاصله است، 2 برابر بیشتر گرفته، اما حالا با ایناش کاری نداریم، اونا بحث مالیشه. اما دیشب توی کنسرت امیر تتلو هول و هوش 2000 خورده وارد سالن شدن با یک حساب سرانگشتی عنوان شده که نزدیک به 37 میلیارد تومان ارز از کشور خارج شده و پول داده شده بابت کنسرت
تتلو. ماجرا کجا تلختر میشه، اصلا چی شد من اومدم این ویدیو رو ساختم؟ به خاطر این قضیه بود که امیر تتلو و امیر تتلوها و هنرمندها و آدم‌هایی که استعداد دارن و خواننده‌هایی که مجبورن به دلیل کج سلیقگی و عدم هوش توریست پذیری، دیگه نمی‌تونم، من باید واژه‌های خیلی با کلاس استفاده بکنم، واژه‌ای استفاده بکنم که مسئول نگن که این دهنش لق بد، خیلی شیک و مجلسی میخوام بگم که بشینید با هم دیگه دو تا چهار تا بکنید. آقایون که تصمیم گیرنده فرهنگ یک جامعه هستید، تصمیم گیرنده هستید که بخواید جذب ثروت بکنید تو اون کشور، تو اون مملکت، بزرگترین دغدغه‌ای که الان هست با وجود همون تحریم هایی که خودتون میگید، موضوع اقتصاده، موضوع بیکاریه، موضوع فقره. وقتی شما نتونید سرمایه رو وارد کشور بکنید، کشور هر روز فقیر و فقیرتر میشه. وقتی کشور فقیر و فقیرتر بشه، طبیعتاً مردم هم فقیر و فقیرتر میشن. وقتی مردم فقیر و فقیرتر بشن، خب میدونید دیگه چه هرج و مرجی اتفاق میفته. امیر تتلو بارها و بارها گفته که آقا من حاضرم که رایگان توی کشور خودم کنسرت برگزار کنم، دستمزد نگیرم. اونور مسئولین بهشون بر نخوره، خودش دستمزد نمیگیره، بندش هم دستمزد نخواهند گرفت. اونقدرم عاشق و اونقدرم دلباخته داره که حتی عوامل اجرایی هم که بخوام بیان برای کنسرتش اونا هم پول نگیرن، ولی حاضره با برگزاری کنسرت طبق این آمارایی که ما می‌بینیم وقتی 7000 نفر میرن تو ترکیه کنسرتش رو می‌بینن، 7500 600 نفر، 100,000 نفر میان تو کنسرت ایشون توی استادیوم آزادی شرکت خواهند کرد. و ببینید که اگر از همون آدم‌ها نفری 50,000 تومان هم پول بلیط بگیرن، بلیط کنسرت‌ها شده 200,000 تومان، راحت مردم 200,000 تومان رو پرداخت میکنن و ببینید چه پول عظیم و گنده‌ای جمع میشه و این میشه تولید ثروت برای کشور. و با همون پول شما برید کارخونه بزنید. آقای دو تا چهار تا اقتصادی دیگه، فقط به خاطر اینکه انقدر ما خواننده‌های خوب تو کشور داریم، انگ غیر مجاز بهشون زدن و ایراد بهشون گرفتن. آرمین طیفه، من آرمینی که با آرمین زارعی که با امیر تتلو خود دهنش سرویس کردن تا بهش مجوز دادن، هم دوره‌ای امیر تتلو. حالا میتونیم مسعود صادق رو مثال بزنیم که حالا به ایشون هم کم کم دارن مجوز میدن، دمشون هم گرم. خیلی از خواننده‌ای بودن که علی پیشتاز و بقیه که هم دوره‌های امیر تتلو، سروش هیچکی هست الان با تتلو هم مقداری زاویه داره و سایه هم دیگه رو فکر کنم با تیم زاره، نمیدونم ولی با هم خوب شدن یاس و خیلی های دیگه. حالا امیر تتلو همچین آمار وحشتناکی داره، این همه طرفدار داره و بقیه رپرها و بقیه خواننده ها اون گروه نمیدونم زد بازی رو بخوام مثال بزنیم، بقیه خواننده های دیگر رو مثال بزنیم، اینا رو شما نمیتونید بیارید توی ایران و براشون کنسرت بذارید، پولش رو میگرفتید، میگید امام انقلاب اسلام به خطر میفته، همون پول خرج فرهنگسازی جامعه میکردید، همین پول کنسرت ها رو میگرفتید خرج هدفهای فرهنگی خودتون میکردید، ولی همه چیز رو تحت سلطه خودتون گرفتید. تا کسی حرف بزنه میگید امام انقلاب اسلام به خطر میفته. نتیجه چی میشه؟ امیر تتلو میره در استانبول ترکیه کنسرت برگزار میکنه و کارش رو برگزار میکنه و از اون طرف این همه ثروت از کشور خارج میشه میره تو جیب کشور ترکیه. میرید در دبی یه سری از این خواننده‌ها رو اذیت میکنید، داره خواننده‌ها میرن تو دبی کنسرت برگزار میکنن، پولا میره تو دبی، میره توی گرجستان، میره توی ارمنستان، میره تو سلیمانیه عراق. وقتی شما جلوی خواننده ها رو بگیرید، وقتی شما نذارید خواننده ها تو ایران کنسرت برگزار بکنن، میگم برگزار بکنن، خرجش یه بلیته، سر و دست میشکنن برای اینا توی کشورشون کنسرت برگزار بکنن. میگم پول ما رو بده، تو همین آلمان هم همینطوره، میگن آقا پول سالن اونو بده، اشتغال زایی داره میکنه، میگه دمشون گرم، یه نیرو رو اینا پرورش دادن، دمشون هم گرم، بیاد تو کشور ما تولید ثروت بکنه. فرق کشورهای پیشرفته با فرق کشورهای پیش نرفته، نمیخوام واژه دیگه استفاده بکنم، اینجا مشخص میشه. اما کنسرت امیر تتلو، حالا راجع به کنسرت چهارمش هم توی ترکیه بخوام صحبت بکنیم، حواشی زیادی رو داشت امیر تتلو. توضیح میدم چون فیلم برداری ممنوع بود توی سال، ولی خب یه عده شیطنت می‌کردن، لایو می‌گرفتن. نیم ساعت قبل از اینکه کنسرت شروع بشه جزء معدود خواننده‌هایی بود که اومد روی استیج و میکروفون گرفت دستش، یکم طرفداراشو به قول خودش نصیحت کرد و میکروفون رو میداد دست مردم
که نظراتشون رو بپرسه. این هم حرکتش جالب بود. داداش به خاطر اینکه من این بالا هم کسی رو نمیسوزونم یه بار به تو توضیح دادم، بعدش هم این میدونی بخاره آب. شما بخار میخوای از شوهر به غیرت بگیر همون به غیرت که بغلت بایستاده تو باش نیستی خیلی با غیرتی دمت یه دست انتقال رفیق با غیرت نه بند چسبیدید بعد میدید دارید بند پا میدید اگه مجردید بند پا میدید ما که بخیل نیستیم فقط زن مردم رو اذیت نکنید. میبینید یکی بغل کرده زنش شروع داشته باشید دیگه فاصله میگیرید بزن دمت گرم بیا فوش ندی یا به نام خداوند مهربان، به نام خداوند کودکان کار، به نام اولین بچه‌های فقیر خیر نبودن میگم خدمت هواداران امیرحسین مقصودلو از اینکه امشب این مهمونی دعوت شد خدا رو شاکریم. هدف من از اومدن به این کنسرتمون که افتخارات و رکوردهای جهانی امیرحسین مقصودلو رو خدمت مردم شریف ایران بگیم. بابت هر کدوم از رکوردهای ایشون همگی بلند میشیم دست میزنیم. رکورد اول، رکورد کامنت اینستاگرام با بیش از 16 میلیون کامنت. رکورد دوم، طولانی ترین آلبوم جهان با حدود 230 دقیقه. رکورد پنجم، داشت دروغ چرا میگی؟ کلا ما 20,000 30,000 دلار هزینه کردیم. دروغ گفتی قبول نیست. بیا بقیه‌اش رو بگو هر کدوم دروغ بگی میگم. البته گفتنم دادا شما باید استرس این کاره اینجوری صحبت نکنیم ببخشید مخلصتون. رکورد هفت موزیک میخوام پرفروش‌ترین موزیک ایران با حدود 1 میلیون. رکورد 8 اولین آرتیست ایرانی که اینستاگرامش بارها میلیونی شد. تنها آرتیست ایرانی که با کمپانی یونیورسال قرارداد بسته. رکورد 10 رکورد لایو یوتیوب با بیش از 30,000 بیننده. موزیک نشستی در روز اول بخش رکورد سرچ گوگل را شکست. درسته یا نه؟ اولین آرتیست ایرانی که آهنگ شبگاه از رادیو راک پخش شد. امریکایی ایران. باید مردم بدونن که با خواننده‌شون اذیت نکنن دیگه. حل نیستش واقعا. موزیک ممیسه طولانی‌ترین موزیک جهان. آقا به ما میگن امیر تقالی تنها آرتیست ایرانی هست که چندین بار پیجش میلیونی شد. موزیک مستربازی در سال 1398 بهترین موزیک کمپانی آمد شد.
ممنون تنها موزیک ویدیویی هست که در آن از زبان اشاره برای نابینایانش استفاده شده. امیر تطاله اولین آرتیست ایرانی است که برای آهنگاش کاراوکه ساخته. هشتگ تطلو نزدیک 5 میلیون پست پر استفاده ترین هشتگ بین آرتیست ایرانی هستش. الان به شما هم میگم چشم. آقای سلامپور خواهشاً کسی به اون در نزدیک نشه. بله در باز بذارید. نه خانم قریشی و مادر و بعد از اون هم حضور سحر قریشی رو ما توی کنسرت داشتیم که امیر تتلو به عنوان همسر خودش رسما اعلام کرد که در کنار مادر امیر تتلو نشسته بود. و سحر قریشی هم به حال همیشه پرحاشیه بوده، حالا هم به عنوان همسر امیر تتلو ازش یاد میشه این ور اون ور. و سحر قریشی هم شروع کرده تتو زدن رو. امیر تتلو دیگه هر کی بره دور اطرافش دیگه میگه تتو رو بزن. من خودم فکر نمی‌کنم بخوام برم سر بزنم بهش، اگه رامون بده پیش خود برم میگه تتو بزنه، ما هم که دیگه سوزنمون بخوره میترسم. ولی خب در صورت این فکر میکنم نکته بود که باید گفته میشد راجع به امیر تتلو. الان هم خب فعالیتش رو برده توی یوتیوب، از اینستا خارج شده و هیچ پیج در اینستا نداره، هیچ کانال تلگرامی نداره قابل توجه دوستان، همه فیکن و هیچ فعالیتی نداره، فقط فعالیتش در کانال یوتیوبی خودش هست. در هر صورت امیدواریم که مسئولین یه فکری بکنن به حال این کج فهمی ها و کج سلیقگی هاشون. مرسی که تا این لحظه با ما همراه بودید. ممنون از شما.